با سلام، فری هستم از مارکان فایر دیپارتمنت. میخوام باهاتون امروز در مورد تست کردن کربن اکساید صحبت کنم که ماهی یه بار باید کربن اکسایدتون رو تست بکنید که مطمئن بشین کار میکنه. دکمه تست رو فشار میدین، صبر میکنید تا صدای بیپ در بیاد. بیپ اول باید خیلی صداش بلند باشه، صبر میکنید. بیپ دوم 3 تا 8 اینجا میبینین که این 3 تا 8 باید اینجا باشه. مطمئن بشین این 3 تا 8 مطمئن بشین که تمامی چراغ‌ها کار میکنه. و بیپ اولی که بهتون گفتم باید مطمئن بشین که صدای کربن اکسایدتون در میاد و بلند هستش. صبر میکنین تا به 0 برسه. وقتی به 0 رسید مطمئن هستین که کربن اکسایدتون هم چراغاش کار میکنه هم صداش بلنده. مرسی. فری واقعی از مارکان فایر دیپارتمنت.